توی خط توی خط صحبت نمو بگی. همونجا بله بیستید وایستید اینا گرفتن وای شقایق بزرگ انجرامو چرا نیاوردی گفتم اینجا بیا انجرام بزن میگم بچه این هاپو که لای این گلا میگیری نه یا مانی حالا باز میخواد عکس بگیره خب بذار من یه تکی بگیرم بعد بیام خب بیا عکس بگیر بچه همه به کامیون نگاه کنید شفته بشه بیا آره گله بابا خیلی نمیبرد نه میخوام برم